السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اما بعد، برادران اهل اسلام، به همه شمایان از درگاه پاک خودش عمری دراز، رزق فراوان، دل پر از مهر قرآن تمنا دارم. همیشه در پناه الله باشیم و همیشه خداوند مهربان از همه مایان راضی و رضا باشد. مادر همه وقت زیبا است، مهربانی دارم که نامش مادر است. پدر دریا بود است، مادر آب آن. پدر دنیا بود است، مادر زیب آن. پدر که بود است و مادر قله آن. پدر خورشید بود است، مادر نور آن. گهی چو ساحل دریا خاموشم، گهی بر خویشتن تنها بجوشم. حرامم باد شیر پاک مادر، که مردی را به نامردی فروشم. بیا مادر به زخم دل دوا کن، مرا از غربت دنیا رها کن. پر از خوف و خطر ملک غریبی، مهاجر فرزند خود را دعا کن. خدمت مادر پدر نمودن فرض هر کس بوده است. خدمتشان هر کس نکرد نامرد و ناکس بوده است. جان مادر سخت گشته از عذاب زندگی، یک عذابش بهر ما عمری درازی بوده است. دلم خواهد روم بر کوی مادر، وجودم پر شود از بوی مادر. تمام روی دنیا را بگشتم، ندیدم روی خوش جز روی مادر. در دامن تو نماز آرام مادر، دریای دلت پاک بود چون کوثر. یک عمر تو را سوختن از هدیه عمر، سوزنده مثال تو نباشد مادر. زمین خاکستری سرد است مادر، جهان افسانه درد است مادر. که امروز جای مرد نامرد زیاد است، ضعیف با سستیش مرد مادر. صد برگ سفید بوی معطر دارد، خوش دولت آن کسی که مادر دارد. خوشبخت بود هر آن که دارد پدر، خوش عمر کسی که هر دو در بر دارد. ای برادر، دار مادر از برایت دولت است، در نمازش می کند هر دم دعایت دولت است. گر بیایی از سفر مهمان در پشت درش، لحظه خندیدن پیشت می براید دولت است. همه خواب است و شب